ریکس میتی توسی اختصاصی دارک ریمیکس. شب میشه آسمون و باز ورق میزنم، رو کف سرد باغ قدم میزنم، با یه قلب داغ قدم میزنم، جا شعر امشب تو شاتو ناز قلم میزنم، خلف سوز باد قدم میزنم، با خاطرت تو بی خودت با هات رقم میزنم، آسمون و باز ورق میزنم، بی رمق و یادت تو رو به ما قلم میزنم، رها شدن نداره خیرگی تو صورتم، کدوم نگاه زیر نگات معدوم نشه فوری، همه میدونن این کلمه ها کیان، من چه ساره ای بیارم معلوم نشه توی زنده میشن همه به سام بخوندنت، سرت شیرین ترین بار روی شونمه، شاعر میمونم تا وقتی که شعر نامه بودنت رو شاهریت انزوام نشوندمت، مواد تو باد وقتی که رها میشن، موقعش نفسای نکشیدم تلافیشن، اگه دور بودی نرسید بهت صدام، راوی رویاهام برات قاصدکا میشن، منو میبینی باز شاید تو برگای بیدرخت، یا تو قررش رگبار نیمه شب، شاید وقتی ما خودشو جا میده تو چشات، شاید در وقت که ستاره ها دیدشن، راه فرارم این فاصله رو دویدم تربار که گم نشی تو جهان، پررنگ ترین جمله می تو خفاریشه داری تون، ولی مثل تار مورها این بالا پر زخم و بازم روز دادی، کاش ببینم اشکات شده باز از شوق جاری، داغ تو سینه‌ام بکنش ببرینم، واسه وقتی برف دیدی یادم افتادی، دلم میخواد باشم دائما خیره بی وقفه بهت، کی میدونه حال بد چیه، واسه تو هم حرفامو گذاشتم کنار، من هر روزی که ندیدمت ساکتم دیگه، شبم دور از آفتاب موهات، چشمات زیباترین داستان کوتاه، شب پیش آسمون و باز قدم میزنم تا برسم به بازتاب توما. در محضر چنین شخصیتی اظهار وجود کردن کاری مثل من پیرمرد مختل المشاعری باید باشه، کشتی نجات، اختصاصی دارک ریمیکس. سحرم دولت بیدار ریکس به بالین آمد، مال خاکی. شب پیش آسمون و باز ورق میزنم، تو کتاب شعر دنبال ماهی که آسمون من به نام شعر قلاده میمونه تا دوباره این سیاه چال ستاره شعر، چرا بی نورم بتاب منظوم یه نگاش، چرا بیرونم گمش نکردم من هنوزاشو میدونم، وطنم بیخونم خودش میدونه تا بیاد چشم منتظرش به آسمون میمونم، جنون محض دوریت من و ابرا یکی میشیم وقتی صحبتت رویت، نفسم جلیه زندگیمم که سوری بی تو ضربان قلبم هم نمیخوام اگه کوبید، غم تو نمیبره مستی صاحب چشایی که من روبروش تسلیم، زندانیم بدت میمونم بدون کسری، دیگه جز پاییزت برام نمونده فصلی، میکنه درد بودنم نبودن دستات، میکنه درد رو تنم، میکنه درد رو همم، میکنه درد کل راهایی که واسه اومدم، درد میکنم از درد تو خوشید، منم تا خوب نشده زخمام بکشید، درد میکنه کل روزای سنم استخونم و پوک کرده دردات تو رو چی، گل و شمعم به مزار دل خونین آمد، گل و شمعم به مزار دل خونین آمد، گفت پاشو که مسیحات به بالین آمد، گفت پاشو که مسیحات به بالین آمد، ناخدا نوح نبی بود که کشتی نجات راه طوفان زد و با بار دل و دین آمد، اختصاصی دارک ریمیکس. قاصد کوی خدا را ریکس چی بنامیم ای دوست؟ وقتی من شکستم هیچکی پشت من نبود، هیچکی دست دراز نکرد به سمت من واسم نمود، تنها موندم وقتی میشد پشت به پشتشم کبود، هیچکی پشت من نبود، هیچکی تخمشم نبود، روزی 1000 تا صفحه پشت سرم میذاشتن، مانه توی راه واسه یه کشتنم میکشتن، اما من میگفتم تلاش دشمنم بیفایده است، با این 1000 تا صفحه مستند میساختم، هر روز بیشتر درد من تو قلبم، آدم
آدمای شهر من قبر من رو کندن. من تو این جهنم همه رویه هامو کشتم. همین دستشو ول کردیم دنیا ما رو گم کرد. کم اون برادر که توی جنگ من بره، کم اون برادر که بوی معرفت بده. به خدا قسم نخواستم هیچ زمانی خم بشم، اسیر غم بشم، درگیر ماتم بشم. وقتی دل میگیره، وقتی لحظه میره، وقتی یکی مثل من که تو جوونی پیره چشاشو میبنده رو به آسمون میشینه، قشنگی های مردن و توی خواب میبینه. وقتی دل میگیره، وقتی لحظه میره، وقتی یکی مثل من که تو جوونی پیره چشاشو میبنده رو به آسمون میشینه، قشنگی های مردن و توی خواب میبینه. الان که من مردم جسم من رو بردن، این آهنگو یه جا بشین گوش کنش با فرصت. برو تو اتاق من درو ببند پر سرت، حرف دارم باهات حسابی بگیر بشین محکم. کنار تختم چند تا کشون بازشون کن، اولی چند تا کتاب قدیم یادشون خوش. روزای خوب تو برق صنعتی، چقدر که سخت بود این درس لعنتی. تو کشوی دوم چند تا عکس و آلبوم، خیلی آروم صفحه آخرش رو باز کن. این عکسم به دنیا رو به چشم من نک کرد، این چشای لعنتی قلب داداش رو لک کرد. روزا که نبودی تنها بودم با عشقم، اما خیلی راحت اونم منو فل کرد. بی خیال کشوی سوم و باز کن داشت گلم ایول. تو کشوی سوم یه عالم شکایت، چند تا قصه تلخ، چند تا کتاب از هدایت، چند تا شعر تلخ، چند تا گله از رفاقت. یه توتون با یه پیپم واسه یه فراغت. چند تا کام میگیرم میریم واسه یه ادامش. نبینم عشق بریزی اون عشقاتو پاک کن، مثل مرد برو به سمت کشوی چارم. چند تا یادگاری از حسین پناهی، چند تا فیلم هالیوودی، چند تا کیمیایی، چند تا CD مهمتر اون طرف تو ساکن. آروم مرد و خط نیفتن کارهای تو پاکن. یادگار خاطرات خوب قدیمامن، یادگار خاطرات خوب من تو پاکن. خوب چشاتو باز کن تو کشوی پنجمم، این نوشته های منن واسه درد مردمم. اونا که تونستن روزای منو شب کنن، همونا که تونستن قلبم رو غرق غم کنن. یالا مدی باشو کشو رو ببند، این به بعد بجنگ رو به مشکلات بخند. مغرور باش داشت تو همیشه محکم بود، این به بعد بجنگ رو به مشکلات بخند. وقتی دل میگیره، وقتی لحظه میره، وقتی یکی مثل من که تو جوونی پیره چشاشو میبنده رو به آسمون میشینه، قشنگی های مردن و توی خواب میبینه. وقتی دل میگیره، وقتی لحظه میره، وقتی یکی مثل من که تو جوونی پیره چشاشو میبنده رو به آسمون میشینه، قشنگی های مردن و توی خواب میبینه. قاصد کوی خدا را چه بنامیم ای دوست، چه اسمی میگذاریم؟ چه به از اون که به سرسوره یاسین آمد سید المرسل، اختصاصی دارک ریمیکس. چه به از اون که به سرسوره یاسین آمد. یا رب این شاخ گل از 6 جهتش دار نگاه، یا رب این شاخ گل از 6 جهتش دار نگاه. این دعا کردم و از 6 جهت آمین آمد. مدرسه تو تموم بشم با ادای ترمان، مامان میخواست ادامه تحصیل تو دانشگاه تهران. من رویامو میخوام ولی این آدم و احترامی یکی و گوش بده، فرق داره با تموم شعرام. پسرت رپ میکنه چرا افتخار نداره؟ اینو باید بگی به کسی که استعداد نداره، یا اون چاقالی که رو موجا مثل باد سواره. چرا قصه میخوری با این که اشتهات خرابه؟ سروش زیاد نمیمونه تو این دیوونه خونه. بمیرم کف استانبول، بمیرم کف ایران، اینا میسازن افسانه یه دکتر دیوونه. من نمیمیرم چون شعرام تو حافظت میمونه. هنوز پنیر میزنم صبح مثل قبل مدرسه ها. امشب و تو چه دوزی باید بسته بشن چشا، علتش اینه تو منو میبینی خیسه چشا که شمال میباره بارون همش بعد حملهشه. جشن این کوکب و این کوکبه قدسی را همه آفاق به آینه و آیین آمد، همه آفاق به آینه و آیین آمد. نامت با خط و خال ختنی هر جا رفت، گویا قافله نافش از چین آمد. اختصاصی دارک ریمیکس. Remix مهدی توسی. هنوزم از تو داغم حتی با یه سقف برفی، کلانم دشمنامو میکنم ضرب فنی. منو کاگان داشتیم میکردیم خیابون و تسخیر، دفعم از ایران رفت نریختم حتی قطره اشکی. از اونجا بهم مسیج میزد از ایران نمیری، یه پیج پزشکی بزنی تبلیغات بگیری. من که همه جا گفتم بهترین معلممی، بگو چرا میخوای همش ازم ایراد بگیری. من نه کاملم نه بهترین آدم این دنیا، من همه جای رد میرم میزنم زیر خودم. میدونم اینا رو میگی
یادم بمونه کجام، ولی من شبا اونقدی بالام بغل خودم. من غرورم از هم گرفته دارو ندارم و اینا تو خونه خستن نداد و عوارم و همه چی برمیاد یه دیوونه ی عصبی. یهو دیدی آتیش زدم من هرچی که دارم و دهن مانی و صورتگر چین میچاید که تواند بچین نقش نگارین آمد. اختصاصی دارک ریمیکس. دهن مانی و صورتگر جین Remix میچاید مهدی توسی. که تواند بچین نقش نگارین من آمد. اومدمش نمه راهو با استخونم چشیدمش طعم لحظه ها رو، فهمیدمش که نمیخورده کسی غم ما رو. به حق بده که بشناسم این نعن قهوه ها رو. منتظرن که بخورم به این زمین سرد، منتظرن که بمونم تو این پاییز زرد. تو جاری بمون حتی نمیشه راگیرت صد، چون صبورم و نمیشه پر این کاسه سب. خیلی وقت نمیاد خنده رو لبام دیگه، دلی نمیشم واسه خودم جلو آینه دلیوری. خاکی بمونی میسازن ازت دادم گلی، نبود کسی که بمونه نبود کسی که بری. خودتو خودتی برزخت این ورسا، شبا رپ تو میکنی رو ورقا ارزا. دیوونه نشدی ولی مثبتن همه تستا. عجلت واسه چیه کجا میخوای بری پات؟ رو پدالو نمیخوای به پیچی پیچو، گره میخوری شبا و سرت که میره گیجو. وصلت نمیکشه واکنی یه نیشو، یه لحظه کافیه که کنی همه چی تو هیچو. آدم ها مثل همن همه حرف رو هوا، زمانه که میکنه ماسکر رو صورتا. یه روز نبودن ته همه بودن ها. روزی 10 ساعت جوانی حرومی شد، حقوق نمیداد کفاف کار ضروری شد. ادامه دادم چون نمیخواستم بازنده باشم که حتی یه ثانیه دشمنام شه عروسی شد. ادامه دادم اگه نه عقب میافتاد قسطا. شکمم سیر بود ولی گشنه بودن چشما. تو راه خستگی خواب میرفتم پلکان با رویای بنز تو خطی ها تو پیکان. من اونم که میخواستم اون آدم روه رو، اون زندگی خوبه رو، دوبلکس نوک کوه رو. ندیده هم به میگفتن که هرونه رو، عقده ها توم خالی میشد با جوهر رو. رفیقا میرفتن میزدم جاده خاکی، میگفتن فقط خودتی میجنگی آخه با کی. شرایط عصبیم کرد جوشی بودم و قاطی، دست رد زدم به سینه هر کی گفت که پا به پاتیم. حرفا رو خوردم تو خودم تا سرکوب شدم، دیدم گوشه گیرم و بدون شر و شورم. کسی جز خودم نمیخورد غم جا نزدنام و به جا همه آرزوها زدم خط رو خودم. آیتی خواندم از این نسخه قانون که شفاست. آیتی خواندم از این نسخه قانون که شفاست. چشم خودبینم از این سرمه خدابین آمد. چشم خودبینم از این سرمه خدابین آمد. خبری بود به یعقوب که یوسف در مصر، اختصاصی دارک ریمیکس. مژده‌ای بود به فرهاد Remix که شیرین آمد. مهدی توسی. نوشی از داروی سیمرغ به سهراب رسید تا که ویس از پی پرسیدن رامین آمد. همت ای پیر که با چنته خالی نرود، گل مولا که به چشمگول و تبرزین آمد. شهریار این غزل طرفه به تلقین سروش، چون رقم خواست زدن خواجه به تحسین آمد. اختصاصی دارک ریمیکس. Remix مهدی توسی.